لیزا الرت بزرگترین پایگاه جستجوی آدمان گمشده در روسیه یک مهاجر دختر گمشده را تحت جستجو قرار داده است. بنا به اطلاع پایگاه لیزا الرت، یولداش و یوسف خان انواروونا سال تولدش 1997 که در میکرورایون کوچینه در حوزه شهر بلشیخ ولایت مسکو زندگی میکرد، روز 12 اکتبر سال 2022 از خانه برآمده بیدرک شده است. لیزا الرت با کمک رضاکاران معرکه‌های خبردارکنی، چسبانیدن اعلان‌ها و پرسجوی ساکنان را در میکرورایون کوچینه و دیگر گوشه‌های بلشیخ و اطراف آن، از جمله در میکرورایون دیژرژینسک، ستارا کوپاونا، نگینسک، الکترا اوگلی و رفته تا ایستگاه متروی نوکاسینای شهر مسکو انجام داده است. ولی با گذشت قریب 3 هفته درباره کجا شدن یوسف خان معلوماتی به دست نآمده است. درباره یوسف خان یولداش و معلوم شده است که او از تاجیکستان بوده. سال 2020 برای داخل شدن به دانشگاه سینگریا حجت سپرده بود. لیزا الرت از همه آنهایی که درباره کجا بودن یوسف خان یولداش و معلوماتی دارند خواهش میکند که با رقم‌های 7 754 52 یا 112 زنگ بزنند. شما همچنین می توانید مستقیما به مسئولان اطلاعاتی جستجوی یوسف خان در لیزا الرت زنگ بزنید. 792 07 06 02 49 792 51 98 17 19